سلام میکنم به شما بینندگان گرامی. شهلا دانشور هستم. برنامه سازمان داره به اتفاق همکارم نگار نادری در اتاق فرمان به شما عزیزان تقدیم میکنیم. امیدوارم حال همگی خوب باشه. آماده دیدن برنامه این هفته ما باشه. موضوع هست اعتراض علیه تخریب محیط زیست، اعتراض علیه افغان ستیزی حکومت اسلامی و فاشیست حکومت اسلامی، موضوع هست اتحاد فعالین و تشکلها در مبارزه در تمام عرصه‌های مبارزاتی علیه جمهوری اسلامی. به موضوع مهم نکاتی است که شما برای ما طرح کردید و ما هم از توی نکات شما اخباری که دادید اینا رو برگزیدیم. با حسن صالحی در این برنامه صحبت می‌کنیم. قبل از اینکه بحثمون رو شروع کنیم، توجه شما را با آدرس‌های تماس که در صفحه تلویزیون مشاهده میکنید جلب میکنم. از این طریق با ما تماس بگیرید، مسائل و سوالاتتون رو طرح کنید، کمک کنید که این برنامه پربارتر بشه، از فعالیتاتون برای ما بگید و عضو این حزب بشید. و اما اجازه بدید برم سراغ حسن صالحی. سلام میکنم حسن صالحی، امیدوارم که صدای ما رو داشته باشید. خوشحالم که تو این برنامه شرکت کردید. بله، منم خدمت شما بینندگان عزیز سلام دارم، صداتون رو به خوبی دارم. ممنونم که منو دعوت کردید. خیلی خوشحالم. من همیشه وقتی که در این برنامه شرکت می‌کنم خیلی خوشحالم و این دیالوگ هست دو طرفه خیلی جالبه. بله، خب این نکاتی که من گذاشتم برای این برنامه تماما سوالات و نکاتی که ما از دوستانمون گرفتیم. مسئله تخریب محیط زیست اساسا تو ایران جنبش‌های اجتماعی بر سر مسائل مختلف هست، با یک حکومت راندخار و دزد و چپاولگر و استثمارگر همه جوره دیگه، یک جنبش سرنگونی قوی و این جنبش خودش توی جنبش‌های اجتماعی مختلف سازمان یافته، گسترش با خواستای روشن بازتاب داده و هی به جلو اومده. یکی از این جنبش‌ها علیه تخریب محیط زیست. ما تو همین هفته اعتراضاتی رو شاهد بودیم تحت همین عنوان مسئله و میبینیم به شکلهای مختلف این مسئله خودشو بروز میده. آتش‌سوزی هایی که در جنگل ها راه میفته، نمیدونم مسئله بی‌آبی، مسئله فرونشست زمین و مسائل مختلف. اعتراضاتی که همین هفته در کوهگلیه و بوی رحمت در جنوب غرب ایران راه افتاده بود، هر کدوم اینا نگاهی بکنیم. ولی قبل از اینکه به این موضوعات بپردازیم میخوام تصویر شما را از این موضوع بدم. چه خبره در ایران وقتی از تخریب محیط زیست صحبت میکنیم؟ تصویر شما چیه از این مسئله؟ خب این ابعاد متفاوتی داره. حاصل بیش از 45 سال حاکمیت جمهوری اسلامی این بوده که به طور سیستماتیکی محیط زیست رو به تخریب رفته. شما از بین بردن جنگل ها شاهدش هستیم، از بین بردن خشک شدن رودخانه ها، دریاچه ها، دریاچه ارومیه نمونه بارزشه، از بین رفتن گونه های گیاهی، انواع اقسام تنوع حیوانات، جانوران و خدمت شما فرض کنید مسئله خشکسالی، بیابان زایی و گسترش بیابان ها در ایران و مسئله آلودگی هوا که میدونید هر روزه گازهای کشنده و مسموم در هوا تولید هستش و آلاینده هایی که منجر به مرگ و میر شهروندان میشه، مسئله برها زمینخواری، مسئله خیلی، یعنی انواع و اقسام مسائل متفاوتی رو ما شاهدش هستیم که اینا گوشه هایی ازش بود که من گفتم و واقعیت هم سدسازی هایی که همینطوری مافیای آب تو ایران انجام میده و اصلا اکوسیستم ها رو به هم زده و منجر به فجایعی از محیط زیستی شده بی حساب کتاب. اینکه تو خیابون های شهرهای مختلف میری یه دفعه حفره باز میشه و شما میبینید که اینا همه در اثر تخریب محیط زیسته.
و این حاکمیت هیچ درست در مورد دستگاه خودش داره، در مورد محیط زیست اظهار نظر میکنه، حرف میزنه، ولی یه مافیای حاکمه که کوچکتر اهمیتی نداره برش محیط زیست و فقط دنبال انباشت سود و ثروت و به جیب زدن سرمایه نجومی در جیبای خودشون هستن. و خب معلومه نتیجهش میشه که محیط زیست از بین میره و دچار تخریب میشه و با یک صورت وحشتناکی، به طوری که الان دوست همکار ما میگفت که نگار نادری عزیز که حتی این صحبت بود که اصفهان ممکنه شاید تا 10 سال دیگه یا سالهای آتی دچار مشکل جدی بشه به دلیل خشکسالی و به دلیل اون حفره‌هایی که در زیر زمین هست باز میشه، در گودالهایی که به وجود میاد در متن زمین، و اینها حاصل سیاست‌هایی که جمهوری اسلامی داشته در قبال محیط زیست و باید شدیداً در مقابلش ایستاد و فکر بالش. بله، خب تصویر مبسوطی دادید از وضعیت. مثلا شهری مثل اصفهان که گفته میشه دیگه تا سال 1409 مقطعی هست که دیگه میگن غیر قابل سکونت، بس که با نشست زمین روبرو هستیم. اعتراضات بسیار گسترده ما تو این شهر داشتیم، همه الان یک کانون داغ اعتراض کشاورزان علیه بی آبی و با خواست حق آبی در همین اصفهانه که مدت بیش از یک هفته از تحصن دارن و با خانوادهشون تحصن کردن. و توی اهواز ما زنجیرهای انسانی رو داشتیم علیه آلودگی هوا و همینجور تو این همین هفته ها میگم آتش سوزی جنگل های مختلف رو داشتیم توی سلاسه بابا خانی که بابا جانیت که میگن حضور زنان خیلی فعال بوده برای مهار این آتش ها. و یا مثلا فرض کنید که در نوراباد موسنی ما شاهد گرد همایی روستاییان برابر فرمانداری تو روز 17 مرداد بودیم که در اعتراض به صدور پروانه کارخانه شن و ماسه در زیستگاه مردم که تندرستی مردم رو به خطر میندازه تجمع کردن. خیلی وقتا خیلی جاها دیدیم که اعتراض کردن به وجود معادنی که محیط زیست و آب منطقه را آلوده کرده، از جمله در آذربایجان ما شاهدش بودیم. یا جنگل های منطقه حفاظت شده کوه سرخ گشتاران رو میبینیم که در آتش میسوزه. و آخرین نمونهش هم اعتراضات سطح نفر از مردم استان کرکلی و بوی رحمت تو جنوب غرب ایران که گفتم در یاسوج بوده و در واقع اعتراضشون به واگذاری مدیریت بخشی از منطقه حفاظت شده دنای شمالی بستان اصفهان هستش. خب شما در رابطه با این اعتراضات چی میگید و کلن با چه روی کردی باید رو برخورد کرد به این سیاست های تخریبی حکومت؟ بله، این اعتراضات بسیار مهم هستن و فکر میکنم رژیم هم به سادگی البته توانایی یارای مقابل با اونها رو نداره. همین مورد یاسوج رو که افتهام مرداد ماه چهارشنبه اتفاق افتاد در اعتراض به اینکه بخشی از دنای شمالی رو در واقع در این استان کوگیلو و بویرحمت میخوان به اصفهان استانداری استان اصفهان واگذار بکنن. خب اخباری که هست بالاخره یه مقدار نتیجه بخش بود و دیدیم که بالاخره گفتن لایحه‌ای که تو اردیبهشت ماه سال جاری تصویب شده بود گفتن که متوقف میشه و حالا صحبتش میکنیم. حالا بالاخره یک واکنش به دست پا افتادن و مردم جانانه اومدن دفاع کردن و مشغلشون هم محیط زیسته، چون که خب هدف جمهوری اسلامی اینه که بالاخره به آبهای قسمت دنای شمالی دسترسی پیدا بکنه و تو صنایع اصفهان ازش استفاده بکنه. و یه بحثی هم هست که همین الان قبل از اینکه حتی این لایحه بر حال این لایحه قسمت از طرحهای ایناست، ولی سدی رو دارن میزنن در ماندگان، خب در روستای ماندگان در اصفهان، و قراره که بخشی از آبهای دنای شمالی
بریم اونجا و میگن دست مافیای آب پشت پرده است و مافیای آب هم بالاخره دنبال به فکر محیط زیست نیست. شما اگر یک گوشه از این منطقه‌ای که حفاظت شده است و حتی در ذخیرگاه زیست کره در یونسکو به عنوان ذخیرگاه زیست کره در یونسکو هم حتی ثبت شده، شما یک قسمتش رو دست بزنید این اکوسیستم به هم میخوره و این بالانسی که تو منطقه هست و براش تلاش کردن را هرچی آسیب میبینه، منطقه حفاظت شده است. بنابراین مردم موفق شدن الان بالاخره رژیم رو به تقلب دارن و مجبورش بکنن که از این صحبت بکنن که نه حالا این طرح اجرایی نمیشه، حالا بعد چه اتفاق میفته نمیدونم. من میخوام بگم که این اعتراضات بوده، شما الان موارد زیادی اشاره کردید، اعتراض به استفاده از مازوت که سوخت منابع تأمین انرژی ازش استفاده میکنن و آثار خیلی بلافصل رو زندگی مردم داره و آثار واقعا آلاینده است در هوا و فرض کنید مواردی از این دست که شما هم مواردش اشاره کردید، اینا به سرعت میتونه همه گیر بشه، چون که دیگه محیط فقط محیط نیست، مثلا این نیست دفاع از گونه های گیاهی، دفاع از گونه های حیوانی، بلکه به خود زندگی مردم ربط داره. یعنی اگر یه اتفاقی بیفته خود مردمی هم که اونجا هستن با آسیب میبینن، تحت تاثیر قرار میگیرن، مستقیما زندگیشون تحت تاثیر قرار میگیره. اعتراضاتی که ما داشتیم فرض کنم فکر کنم در زنجان بود کجا بود علیه معادنی که کار میکنن تاثیرات خیلی سویی دارن رو محیط زیست، اینا به نظر من بسیار مهمه، قابلیت گسترش داره و جمهوری اسلامی هم به هر حال نمیتونه جلودار اینا بشه. حتی خود توی مورد یاسوج خود روزنامه ها رسانه های دولتی مجبور شدن اینو منعکس بکنن، بازتاب بدن و مردم هم اومدن با چنگ و دندون از اون منطقه خواستن حفاظت بکنن، از اون اکوسیستم حفاظت بکنن و موفق شدن. این نظر منه، بنابراین اهمیت بسیار زیادی داره در دفاع از محیط زیست و برای جلوگیری از تخریب محیط زیست. خب این ظاهرا این مسئله سیاسی نیست، یعنی خب برای محیط زیسته ولی به حکومت مربوط میشه و نقشی که دولت و تصمیم گیرندگان دولتی دارن و بنابراین مردم در مقابل دولت قرار میگیرن. ولی به هر حال با توجه به نکاتی که گفتم جمهوری اسلامی امکان برخورد تندی رو به اونها نداره، اگرچه فعالی محیط زیست رو میره دستگیر میکنه و برخوردهای مجازات براشون قائله. خب ببینید تو ایران انجیو های بسیاری هست در زمینه محیط زیست و یکی از سازمان یافته ترین اعتراضات زنجیرهای انسانی رو ما میبینیم دیگه چگونه شکل میگیره و در این حال یکی از سیاسی ترین در این حال به خاطر که مستقیما با سیاست خود حکومت درگیره، حتی یه بخشش در زمینه تهیه آب برای فعالیت های انرژی هسته‌ای و این چیزها که بحث های زیادی بود، حتی تعدادی از فعالین محیط زیست و حکومت امنیتی اعلام کرد فعالیتشون رو و دستگیر کرد و احکام سنگینی بهشون داد. از این زاویه خب این هم وسعت داره، هم اجتماعی، مسئله کار مردمه، سلامت مردمه، جسم و جان مردمه، هواز، آب، مسئله آب، مسئله دامه های مردمه، مسئله کشت مردمه. الان تو که اصفهان میگن علیه مافیای آب و مسئله معاش مردمه، یعنی مثل نفس کشیدن میمونه مبارزه علیه تخریب محیط زیست. من برای اینکه این بحث رو تموم کنم برم سراغ موضوع دیگه، وقتمون محدوده، شما تاکید فوریتون، سخن فوریتون، خطاب به این انجیو ها، خطاب به این مردم در این عرصه معین چی هست و چه تاکیداتی دارید؟ من میخوام بگم حساسیت و میزان حساسیت اینا نسبت به وسایل زیست محیطی بسیار بسیار لازمه. به نظرم این حساسیت ها رو باید داشت و دخالتگریشون بالاخره تنها
راهی که ما میتونیم جلوی تخریب محیط زیست رو بگیریم به نظر من دامن زدن به یک اعتراضاتی تو همین زمینه هست و اینکه مردمان هرچی بیشتری خودشون وارد یه عرصه بشن و سعی بکنن با اعتراض با اعمال فشار موازاتی خودشون حکومت رو متوقف بکنن، جلوی این سیاست های تخریب کننده حکومت رو بگیرن. به هر حال نکته‌ای که من دارم اینه که این مبارزات رو گسترش بدید و در مورد هر تک موضوعی که به تخریب محیط زیست می انجامه یه دی حتما جلو بیفتن و سعی کنن جامعه رو بسیج بکنن. مردم ایران خوشبختانه یک آگاهی زیست محیطی خوبی دارن به نسبت برهات حتی نسبت به کشورهای دیگه و این حکومته که در واقع عامل مخرب هست توی وسط و مردم دوست دارن که به خاطر خودشون به خاطر نجات محیط زیست و کارهای مثبتی بکنن و دستمریزات من میگم به این انجمنها به این NGO‌ها و میگم که فعالیت‌های خودشون حتما ادامه بدن و اطلاع رسانی بکنن، شبکه‌های خودشون داشته باشن در شبکه‌های اجتماعی، مدیای اجتماعی و به طور اکتیوی در صحنه حضور داشته باشن. خب من در ادامه صحبت شما تأکید میکنم مردم هرچه وسیع هم به این NGO بپیوندن. این NGO میتونن در کانال مشترک فعالیت مشترک سراسری با هم دیگه داشته باشن، هر شهری جدا نباشه سراسری باشه و کنشگران این عرصه میتونن با هم یه فعالیت سراسری داشته باشن که یه موضوعی از بحث ماست. امیدوارم برسیم، اگه نشد در هفته آینده حتما بهش میپردازیم. و همینجور کسانی که تحت از فعالین محیط زیست در زندان هستن باید خواهان آزادی فوری اونها شد. هر گونه تعقیب و مراقبت اونها باید با اعتراض وسیع مردم روبرو بشه. اینا جنبه های مختلفه که این مبارزه رو میتونه قدرتمندتر کنه. ببینید یه مسئله دیگه، سیاست فاشیستی جمهوری اسلامی که باز شدت پیدا کرده تو این دوره. هر دوره میبینیم بنابر سیاست های مختلف و برنامه های سرکوبگرانه حکومت این سیاست هم جلو میاد. تعداد زیادی رو رد مرز کردن، 7-8000 نفر بردن در مرز افغانستان برای بازگرداندن به افغانستان و حتی ضرب و شتم مردم افغانستان. و یک نمونه بسیار تکان دهنده اون بلایی بود که سر مهدی موسوی کودک کار آوردن که دیدیم چگونه اون رو مورد ضرب و شتم قرار دادن که اون رو با برخورد پلیس آمریکا با جورج فلوید که زیر پای پلیس جان سپورت مقایسه کردن این مسئله. خب این مسئله مردم حساس بودن. من میدونم هر دوره که اعتراض بوده رفتن پارکا پلاکاردهایی گرفتن گفتن من هم افغانستانی هستم، گروه های موزیک حمایت کردن. ولی در رابطه با این موضوع با این دور جدید این تعرضات که گسترده دوباره به راه افتاده شما چه تأکیدی دارید؟ اولا این نکته بگم مردم معترضن ولی همه اینطوری نیستن متاسفانه. اجازه بدید من اینو بگم بدون رو درواسی هم بگم. به نظرم بخش خب آگاه و فعالین اجتماعی معترضن و اون فعالیتاشون هم باز بیشتر باشه. ولی عموم مردم به نظر من بعضیشون واقعا اسیر تبلیغات فاشیستی و زهراگین ناسیونالیستی حکومت میشه و همراهی میکنن بعضا با حکومت، متاسفانه که مثلا خب مهاجرین افغانی برن. به حکومت سیاستش روشنه، حکومت بالاخره میخواد تمام مصائب و مشقاتی هست تو اون جامعه به گردن این انسانهایی بزنن که از جنگ و طالبان و بدبختی تو کشور خودشون فرار کردن اومدن اینجا. آدمای زحمتکشی هم هستن و معمولا سخت این کارها هم انجام میدن و اون موقع مورد تبعیض، توهین، تحقیر، اخراج، کتک زدن همین سید مهدی که شما نوجوان 15 ساله‌ای که اشاره کردید و اخراج سازی و ضرب و شتم و پلیس و بعد تو فرض کن فلان مغازه و رستوران پارک راشون ندن و یه تبعیض رسمی و سیستماتیک علیه اینها اعمال میشه تو مملکت. حتی بچه هاشون نمیتونن شناسنامه داشته باشن یا مسائل از این دست.
جمهوری اسلامی هدفش اینه که توجه مردم ببره یه جای دیگه، به جای اینکه متوجه خود جمهوری اسلامی میکنه عامل و عامل اصلی تمام بدبختی های مردم و من جلو افغانستان هم که اونجا هستن خود همین حکومته، بالاخره این میخواد بگه تقصیرکار افغانستانی هستن. بنابراین من میگم اگر آدم اینطوری نگاه، مثل الان که ما تو کشورهای اروپایی هستیم میگن خارجی ها زیاد شدن اینجا، وضع رفاه اجتماعی ما بدتر شده. خب خارجی ها اینجا زیاد شده، خارجی ها که بیکار نیستن، کار میکنن، تازه مالیات هم میدن، کجا وضع ما، یعنی ما عامل بدبختی مردم تو اینجا شدیم؟ و اینو به ما بگن تو اینجا، خب ما معترض میشیم. اونجا من همین میخوام بگم، میگم عزیز من آخر اینا آدمای شریفی هستند، دارن نون زحمت خودشون رو میخورن و کار میکنن تو مملکت. خب این رژیمه که مقصره. بنابراین شما و من درخواستم اینه به همه فعالین کارگری گرفته، فعالین اجتماعی گرفته، مردم شهر و کوچه و خیابون گرفته، بابا جان اشتباه نکنید، بالاخره دشمن اونجاست. اینا مردم تو بین همه مردم دو تا آدم خطاکار هست، خب مجازات دست جمعی که نمیکنن. اون کسی که خطاکار رو برسیم به خطاش رسیدگی بکنیم، در موردش تصمیم بگیرید. ولی بحث من اینه که بالاخره چرا شما همه به یه چوب میزنید و چرا اینطوری رفتار میکنید؟ این برخورد تبعیض‌آمیز ضد انسانی برای چی واسه باشه؟ و این من خجالت میکشم، من احساس شرم میکنم، من میخوام بگم تو این تلویزیون، من احساس شرم میکنم که به شهروند افغانستانی تو مملکت ایتر برخورد میشه. چرا این کار میکنید آخه؟ و چرا همراهی میکنید با جمهوری اسلامی؟ به نظر من همه دست تو دست هم بزنید، از این شهروندان افغانستانی، از حقوق برابر یکسانشون مثل هر شهر، حالا ما شهروندان ایرانی هم خیلی حقوق ندارن، ولی تبعیض‌آمیز برخورد نشه دیگه حداقل، و از حقوق انسانیشون دفاع بکنن که بالاخره بتونن اجازه داشته باشن اونجا بمونن، اجازه کار داشته باشن. الان اومده شورای امنیت جمهوری اسلامی تصمیم گرفته 10 تا 15 تا استان ردیف کرده، گفته اجازه کار نداره اینا و نباید کار بکنه. حالا حتی اونایی که قانونی هم هستن اقامت و کار اجازه ندارن. چرا واسه اینطوری باشه؟ مردم چطوری برن زندگیشون رو بچرخونن؟ بچه هم میگن چرا رفتن کار خلاف کردن. خب یه شرایطی براشون به وجود میارید که یارو بره مجبوره بره یه کار بکنه، زندگیش رو تأمین بکنه دیگه. بنابراین بحث من اینه که جامعه با سر این خیلی تیزتر، خیلی قویتر، خیلی محکمتر از گذشته واکنش نشون بده، نپذیره و محکوم بکنه و اعلام همبستگی کنه با مردم شهروندان افغانستانی ساکن ایران و اعلام انزجار بکنه از رفتار فاشیستی به شهروندان افغانستان ساکن ایران. این نکته منه. بله خب تاکیدات به جایی بود، موضوع بسیار حساسه، اما انقلاب زن زندگی آزادی در واقع یه جهشی داد به جامعه، از جمله یکی از بندهای منشور بیست تشکل همین بود، حمایت از همه این بخش ها، حمایت از مردم افغانستان تو این کشور، حقوق شهروندی برابر، و این چیزی که ما تو برنامه یه دنیای بهتر هم بر اون تاکید کردیم و باید همین گفتمان رو تو جامعه کرد که اینها شهروندان متساوی حقوق جامعه هستند و باید از او برابر برخوردار بشن، باید بچه هاشون حق تحصیل داشته باشن، باید حق کار در همه جا داشته باشن، باید کرامت انسانی داشته باشن، و به این شکل یعنی این هم بخشی از همون اطلاع فضای انقلابی تو جامعه است. به همین شهروندان مردمی که از افغانستان به ایران اومدن دیدیم چه نقش مهمی در این انقلاب داشتن، حتی از جان باختگان این انقلاب بودن، از دستگیر شدگان این انقلاب بودن، و این هم سرنوشتی رو به روشنی نشون میده. به هر حال ما وقتمون متأسفانه تمام شده، موضوع بعدی موضوع وسیعی هست، فقط بس تاکید ما بر روی اتحاد اکتیویست های اجتماعی تو مبارزه تو عرصه های مختلف نبردش. اگر یکی دو دقیقه میتونه سریع صحبت کنیم، مربوط کنیم به این بحثا، خیلی ممنون میشم. ببینید این بسیار مهمه. ببینید من خودم یکی از اعضای کارزار جهانی نه به اعدام در ایران هستم، و این کارزار تجربه‌ای که ما داریم
اینه که فعالین اجتماعی که در زمینه اعدام با هم دیگه کار میکنن در کنار هم قرار گرفتن بر سر یک محور واحد و بسیار تجربه خوب و مثبتی است و توانمندی ما رو در مبارزه بیشتر کرده حقیقتا. و الان ما که الان مشغول سازماندهی یک برنامه اعتراضی برای در مخالفت با اعدام ها برای دهم و 11 اوت 20 و 21 مرداد هستیم و الان موفق شدیم به اتفاق هم دیگه فرض کن در 24 5 شهر اعتراضاتی رو سازمان بدیم. من میگم اگر این اتحاد فعالین اجتماعی در خارج کشور تونسته اینقدر موفقیت به دست بیاره، خب چرا نباید همین اتحاد رو ما در سطح ایران داشته باشیم بین کسایی که فعال، حالا تو یک عرصه مبارزاتی فعالین اجتماعی مختلفی هست، از اینجا شروع بکنیم، اونا دستشون رو بذارن تو دستم تو زمینه دفاع از حقوق زنان یا هر چیزی دیگه، اونا بذارن دستشون رو تو دستم، هم بچه‌هایی که الان دوستان و فعالینی که در زمینه محیط زیست دارن کار میکنن از اونا دور هم جمع بشن و فعالیتاشون رو قوی تر بکنن، تا اینکه از مرزهای عرصه‌های مختلف هم ما بگذریم و حتی بگیم فعالی که تو زمینه کارگری هست با فعال دانشجویی با فعال مدافع حقوق زنان بتونن در موارد معینی با همدیگه در مقابل حکومت متحدانه بیستن و ارزندام بکنن. این پر واضح است که توان مبارزاتی ما رو قوی تر میکنه و به نظر من این قدم بسیار مهمه که باید برداریم و وقتم تلف نکنیم. به نظر من ما با یک دشمن روبرو هستیم که تمام امکانات و تجهیزات جامعه رو در اختیار خودش داره، ما تنها همبستگی خودمون رو داریم، ما تنها اتحاد خودمون رو داریم و باید این اتحاد همبستگی رو بتونیم تضمین بکنیم تا بتونیم در مقابل همچین حکومتی به درستی قد علم بکنیم. متشکرم حسن صالحی که تو این برنامه شرکت کردید. سپاسگزارم. تشکر میکنم شما عزیزان که برنامه رو دنبال کردید. خب خیلی فشرده به سه موضوع مهم پرداختیم. سوالی دارید، نکته ای دارید، تجربه ای دارید، حتما طرح کنید. ما این بحث بسیار مهمیه. همه این نکاتی که تو این برنامه به ویژه اشاره شد سعی کنیم تو برنامه های دیگه باز هم به این موضوعات بپردازیم. همونطور که در ابتدای برنامه تاکید کردن با ما تماس بگیرید. آدرس های تماس ما رو صفحه تلویزیون هست. وقت برنامه ما پایان گرفته. برای شما عزیزان شبها و روزهای خوشی رو آرزو میکنم.